بسم الله الرحمن الرحیم یا من ارجوها لكل خیر و آمنوا سخطه عند كل شر. حقا و انصافا ماه رجب ماه مبارک است. رحمت الهی در سرتاسر این ماه در اختیار آحاد مردمی است که دلهاشون متذکر به یاد پروردگار بود. شاید بشود گفت بزرگترین نعمت خدا یعنی بعثت در این ماه اتفاق افتاد. بسم ربك الذی خلق. بعثت نبی اکرم مبارکترین و بزرگترین عید برای همه بشریت است، نه فقط برای مسلمان. مبارکترین عید برای همه بشریت است. ولادت امیرالمؤمنین علیه السلام در این ماه اتفاق افتاده است و ایام مبارکات متعدد دیگر در این ماه هست. انشاءالله که همه شما آقایان محترم، این حقیر و دیگر برادران مؤمنمون در سرتاسر کشور از برکات این ماه استفاده کنید. شاید شایسته ترین عملی که انسان در این ماه انجام می‌دهد استغفار است. واقعا همه ما احتیاج داریم به اینکه استغفار کنیم. به خدای متعال پناه ببریم. مغفرت الهی بزرگترین نعمتی است که در دنیا و آخرت خدای متعال به یک انسان عنایت می‌کند. هممون باید استغفار کنیم. ماه دعاست، ماه توسل است. خوشبختانه دعاهایی که از ائمه هدا علیهم السلام وارد شده است در این ماه ادعیه مأثوره، دعاهای خوشمضمون و بلند مضمون و عالیة المضامین است. از اینا انشاءالله استفاده بشه. حقا و انصافا ماه رجب ماه مبارک است. حرم شیبتی على النار برحمتك یا ارحم